خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد سه تا از نمودارهای بسیار جالب فانل، واترفال و اسکتر صحبت کنیم. بعضی نمودارها بچه فقط برای زیبایی نیستن. بعضی دقیقاً بهت میگن چی اضافه شده، چی کم شده و چرا. امروز سه تا از این نمودارهای بسیار مهم رو تو پاور بی آی میبینیم. ابزارهای واقعی تحلیل، نه تزیینی برای داشبورد. ما این نکته رو خیلی باید حواسمون باشه. قرار نیست هر ویژوالی که قشنگ بود ما تو داشبوردمون استفاده بکنیم و ازش بیایم توی داشبورد استفاده کنیم. خب واترفال نمایش تغییرات مرحله به مرحله یه مقداره و مرحله به مرحله باید کامل بهتون نشون بده. اسکتر پلات برای کشف الگوها و اوتلایرها خیلی استفاده میشه. فانل چارت برای تحلیل ریزش فرایند، معمولا افتای مرحله به مرحله یک فرایند رو، یک کاتگوری یا ساب کاتگوری رو کامل بهتون نمایش میده. بریم با همدیگه توی نرم افزار این سه تا ویژوال زیبا رو با همدیگه ببینیم و ببینیم چجوری میتونیم ازشون استفاده کنیم. تو مرحله اول من بیام از واترفال استفاده میکنم. ببینید واترفال بچه‌ها اگر شما به جای میجرها از دایمنشن ها استفاده بکنید گزینه فوق العاده بدیه. ببین من یک کاتگوری دارم، مثلا کاتگوری ما بر اساس ماه میذارم و میگم که این بر اساس ماه و بخش ایکس اکسسش رو بر اساس سیلز قرار میدم و دارید میبینید به صورت کلی عدد فروش هر کدوم رو داره به صورت کامل به من نمایش میده که آخرش میرسه به یه توتال، یعنی به صورت آبشاری داره نمایش میده. این روند رو داره به صورت آبشاری نمایش میده. ویدیو بعدی بخش فانل هست. بچه تو فانل کاملا بهتون نشون میده که روند رو بر اساس یک کاتگوری کامل میاد بهتون نمایش میده. ببینید مثلا من سریع اینجا میتونم دریافت کنم بیشترین فروشم و کمترین فروشم توی کدوم یکی از محصولات بوده یا ساب کاتگوری ها بوده. خیلی راحت شما میتونید اینجا ببینید. خب چیرز، فون، استریج، تیبل، بیندرز بیشترین فروش ها رو برای من داشتن و من خیلی راحت میتونم این موضوع رو درکش بکنم. گزینه بعدی گزینه اسکتر چارت هست بچه‌ها که برای نمایش دو تا میجر استفاده میشه. ببینید سیلز و بخش پرافیت. درسته؟ حالا چرا یه نقطه نشون میده؟ مجموع برآیند سود و فروش بشه یه نقطه که رو نمودار داره نشون میده. من باید بیام اینا رو از حالت سامورایزیشن خارج کنم و دونت سامورایزشون کنم. پس میام اینجا رو آپشنش کلیک میکنم، میام اینجا روی سامورایزیشن دونت سامورایز رو میزنم. برای پرافیت هم دقیقا همین کار رو انجام میدم. شما داری کامل میبینی. اینجا هدف اصلی ما روی اوتلایر ها هست. ببینید من چند تا پوینت دارم که این پوینت ها خلاف بقیه دارن حرکت میکنن و این واسه من خیلی سوال برانگیزه که چرا، چه اتفاقی افتاده، چی شده که اینا از اون دسته و اون بخش سوددهی خارج شدن و اومدن توی بخش پرافیت منفی، یعنی از اون سودی که قرار بود به ما بدن حجم خرید بالا ولی سود پایینه. که اینجا بچه‌ها گزینه کلاسرز میتونه گزینه فوق‌العاده‌ای باشه. خوشه‌بندی بکنیم روی خود یوزرامون. حالا اینجا میایم چیکار میکنیم؟ برای اینکه اسمها رو هم پیدا بکنیم توی تول تیپش ما میایم کاستومر نیم ها رو هم به تول تیپ اضافه میکنیم که به راحتی اینجا دیگه میتونیم ببینیم که به چه کسی فروش داشتیم. البته میتونیم چیزهای خیلی بیشتری رو هم بهش اضافه کنیم. توی سایز هم میتونیم میزان فروش رو درگیر کنیم که هرچی سایزش بزرگتر فروشش بیشتر. اینجا دارید میبینید فروش بیشتر ولی خب اینجا عدد اون منفیه، اینجا منفیه، اینجا منفیه. پس من خیلی سریعتر میتونم دریافت کنم که
چه چیزی مشکل داره، خلاف بقیه داره عمل میکنه یا خلاف جریانی که وجود داره حرکت میکنه مشتری که باید پیگیری کنم ببینم مشکل کجاست. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.